سلام، امروز میخوام الگوی مونتوی بدون پنس از طریق متد متریک رو بهتون درس بدم که خیلیاتون بر من نوشته بودین که این الگو رو درس بدین. اگه این دست از ویدیوها رو دوست دارین میتونید سابسکرایب کنید و اگه از آموزش این هفته خوشتون اومد لایک کنید. من فریبا هستم، به کارگاه من خوش آمدید. این الگو خیلی آسونه، پنسی توش نداره، شبیه الگوی آزاد میمونه بچه‌ها، ولی از طریق متد متریک میخوام این الگو رو براتون رسم کنم. بالای صفحه‌ام یه دونه خط کشیدم، دو طرف کاغذم خیلی کاغذ استاندارد خوبی، یکی از دوستان برام اینو تهیه کرده، کاملا عمود به قسمت بالا، یعنی هیچ انحنایی نداره اتفاقا. واسه همین دو طرف رو دیگه خطی نکشیدم، میخوام از همین دو طرف کاغذم استفاده کنم. از قسمت بالا البته بگم که امروز میخوام الگوی سایز 40 رو آموزش بدم، برای اینکه دیدم بعضیاتون برام می‌نویسین که چرا همیشه سایز 38 رو آموزش میدید، که البته بهتون میگم که چرا همیشه سایز 38 آموزش میدم، ولی امروز سایز 40. خب از قسمت بالا که میگیم اینجا نقطه صفرمونه، اول هلال گردنمون میایم رسم میکنیم. از این نقطه صفر 2 سانت میام پایین، میشه اینجا. همین خط رو 1/5 گردنم هم علامت میزنم. اگه 1/5 گردنم باشه 38، یکم کمتر از 8 سانت، 7 سانت و 8 فکر میکنم اگه اشتباه نکنم. 38 رو تقسیم بر 5 میکنم، میشه 7 سانت و یکم. علامت میزنم و اینو به حالت هلال میکشم، این میشه هلال گردنم. حالا اینو اسمشو میذارم عدد 1. دوستی که بر من نوشتید چرا به من میگی از اینجا به اونجا، حالا میخوام رو شماره بهت یاد بدم. از نقطه 1 چند تا خطامون دیگه، بقیه خطامون رو میخوام از نقطه 1 بزنیم. اولین علامتی که میذارم، که البته از نقطه 0 میذارم، از نقطه 0 3 سانت میام پایین و خط شیب سرشانه‌مو علامت میزنم. پس از 0 میام روی این نقطه که مثلا اسمشو میذارم 2 و از نقطه 0 تا نقطه 2 3 سانتی متره و یه خطی میکشم، یه خط کاملا صاف. بچه فقط تا نصفه، فقط برای پشت ما اینو نیاز داریم. روی خط شیب سرشانه، روی خط شیب سرشانه نصف کل شانه‌تون رو اندازه میگیرید. خیلی وقتاست بچه‌هایی که سایزشون 40 کل شانه‌شون هم 40، من همون 40 سانت رو در نظر میگیرم، نصفش میشه 20 سانت. پس 20 سانت از این نقطه 2 محاسبه میکنم تا اینجا. این شد خط شیبم. از هلال گردم وصل میکنم به خط شیبم، این میشه خط سرشانم. حالا خط بعدی دیگه واقعا از نقطه 1. از نقطه 1 بلندی قد بالاتنه پیشم رو علامت میزنم. همین خط رو مستقیم به اون طرف کاغذم میکشم. توی این سایز بچه 40.5 قد بالاتنه پیشم. خب یه قد کف حلقه داریم توی این فاصله. دوباره از نقطه 1/10 دور سینه به اضافه 12.5 ثابت میام پایین. دور سینم اینجا بوده 92 سانت، پس 1/10 میشه 9.2 سانت به اضافه 12.5. ببینید از اینجا یه 9.2 سانت، یه 12.5 ثابت. همین عددم ور میدارم گونیا به اون طرف کاغذم میکشم، یه خط صاف. پس این شد خط کف حلقم. این هم شد خط کمرم، چون قد بالاتنم رو تا اینجا زدم. خب بذاریم اینا رو یه جایی یادم باشه که عدداشو بنویسم که بگم از این عدد تا این عدد. رو خط کف حلقم میام 1/2 کارور پشتم و به اضافه نیم سانت اندازه میزنم. 1/2 کارور پشتم، بچه ها یادم رفته، یه دقیقه واسین. کارور پشت
تو سایز 40 35 و نیمه. 35 و نیم، 35 میشه 17 و نیم، یک کم بیشتر به اضافه نیم سانت. من 18 سانت در نظر میگیرم. همین خط رو مستقیم میرم به سمت بالا. پس شد 1/2 کارور پشت به اضافه نیم سانت. بذارین یه خودش رو با یه رنگ دیگه براتون بکشم. خب بچه از این نقطه که اسمشو بذارم 1 و 2 3، 1 و 2 میذارم 3. اگه اینجا باشه 4، 3 تا 4 رو نصف میکنم. سانتی متر رو میذارم اینجا تا میزنم این خطم به دست میاد. اینو داشته باشیم. توی خط کف حلقه 1/4 دور سینمونو به اضافه 1.5 تا 2 سانت علامت میزنم. 1/4 دور سینمون توی این سایز شده 23. 23 رو این 23 میشه تا اینجا. میتونم 1.5 تا 2 سانت بهش گشادی بدم. من یعنی 1.5 سانت بهش گشادی میدم. میشه اینجا. پس این شد 23. اینم اینجا 1.5. هر عددی که بود مستقیم میارمش تا پایین. یعنی ببینید خط کشمو به این خط عمود میکنم. یه خط میام تا پایین. این تا اینجا. خط بعدی که میخوام بکشم خط باسنه. از خط کمر خط باسن رو علامت میزنم. خط باسن یادتون میاد قدش چجوری به دست میومد؟ تمام قدتون در حالی که کنار دیوار ایستادین و یک کتاب گذاشتین رو سرتون و پاتون هم چسبیده به دیوار و هیچ کفشی هم پاتون نیست، تمام قدتون اندازه بگیرین. از فرق سرتون، از بالای سرتون تا نوک پاتون. قدتون هر چی که بود تقسیم بر 8 کنید، قد باسنتون به دست میاد. اگه شما قدتون 160 باشه تقسیم بر 8 میشه 20. واسه همینه که بیشتر الگوها قد باسنشون 20 سانته. حالا فکر کنید واقعا این شخص هم قدش 160، پس 20 سانت براش در نظر میگیریم. این طرف الگومون هم 20 سانت. اینا شد خط باسنمون. من برم یه آب بخورم دور برگردم. امیدوارم تا اینجاشو خسته نشده باشین. هنوز از الگوی پشتمون یه کوچولو مونده. الان تنها قسمتی که من نکشیدم حلق آستینه و رو خط باسنم اندازه‌شو نزدم. بچه‌ها این خط موازنه‌ای که برای آستینمون هم احتیاج داریم، گفتم از نقطه 3 تا 4. منظورم از 4 همین تقاطع این خط و این شیب سرشانمونه. اگه مال شما یکم اندازش بیشتر شد بدونید که من از این خط شیب سرشانه تا اینجا رو نصف کردم و این عدد به دست اومده. اینجا رو میام هم میتونم با دستم هم میتونم با خطکش پیستوله هلال خوب بکشم. هلال پشت رو خیلی گود نکنید، یکم صافتر بهتره. و اینجا هم حتما 1 سانت باید صاف باشه که امروز صاف نشده. اینجا یکم صاف، بعد اینجا همون هلال. ببینید از سرشانه، اینجا یادم رفته بود، از سرشانه وصل بشه به این علامته و از اینجا خیلی آروم برگرده به سمت پایین. این خط پهلومونه در واقع، مثل متریک که بهتون یاد دادم تو خود الگوی اصلی. 2 سانت تو کمر میام داخل و اینو هم میتونید بچه با خطکش صاف بکشین، هم با قسمت هلال به سمت داخل، هلال خطکش به سمت داخل، چون ما این قسمتمون به سمت تو فرو رفته است، برعکس سمت باسن که به سمت بیرون برآمدگی داره. قسمت بالا تنمون به سمت تو فرو رفته است. و اینکه اگه دلتون نخواست که میتونید با یه خطکش صاف بکشید. تو قسمت خط باسن 1/4 دور باسنتونم به اضافه همون 1.5 تا 2. توی این سایز دور باسن 97 و 1/4 میشه 24 و نیم. اول 24 و نیممون رو حساب میکنم.
بعد به اضافه 2 تا 3 سانتی که میخوام اینجا اضافه کنم، من 3 سانت اضافه میکنم. قسمت باسن یکم خطری، اگه تنگ بشه خیلی زشت میشه. بچه‌ها ببینید یه چیزی بهتون یاد میدم، میتونید این خط رو تا کمر بیاین و از کمر به سمت باسن برین. میتونید یه کاری بکنید، ما دقیقاً تا خط کمرمون این شکلی نمیشه، ما تو کمرمون هم 1-2 سانت صافه، بعد به سمت قسمت باسن میاد. میتونید این خط رو به اندازه 2-3 سانت بیاین پایین، بعد خط کشتون رو برگردونید و اینجا رو حالت منحنی بکشید. اینجا یادتون باشه هلالش رو درست کنید، ما چون نمیخوایم حالت تیزی به کارمون بده. به این شکل اندازه‌ای که از اینجا تا اینجا به دست اومده دقیقاً صاف تا پای دامن میره به سمت پایین. دیدین؟ خب این از این. امیدوارم که خط باسنمو کاغذم بس بیاد بتونم اونورم راحت بکشم. حالا با یه رنگ دیگه میکشم که ببینید. تو قسمت پشت در واقع تموم شده. تنها یه کار میتونید دیگه انجام بدین. میتونید فاصله بگم از اینجا تا اینجا یا از عدد 3 تا عدد 5 که نداریم. از عدد 3 تا 5 رو نصف کنید. نصفش رو به دست بیاریم و یه خط صاف بکشیم. ببینم چشمی درست گذاشتم یا نه. 19 نه یکم بچه خطم رفت اونورتر. این خطه و 9 سانت و رو خط باسنم دوباره همون 9 سانت یه خط صاف بکشین و یه پنس 1.5 تا 2 سانت. بچه پنس پشت رو خیلی بزرگ ور ندارین، خیلی قشنگ نیست. من 2 تا 1 سانت ور میدارم، یعنی این پنس هم بشه 2 سانت. از اینجا به اینجا، از اینجا به اینجا. تو قسمت پایینم از خط کمر معمولا 12-13 سانت که بیایم پایین خیلی عدد خوبی. من الان 13 سانت ور میدارم. خیلی خودتون رو درگیر نکنید که حتما 12 سانت باشه یا 13 سانت باشه. خیلی سخت نگیرین، راحت بدوزین، لباساتون شیک در میاد. ولی اگه به خط باسن بزرگ برسونید بچه ممکنه یک کمی تو کارتون تنگ بشه. خب در واقع قسمت پشتمون تموم شد، میریم قسمت پیش رو اجرا کنیم. بچه‌ها میخوام یه اصلاحیه بهتون همین الان بگم. تو قسمت پشت، تو قسمت خط باسن 1/4 دور باسن رو من علامت زدم، به اضافه 3 نوشتم برای شما، ولی بهتره که به اضافه 1.5 تا 2 بکنید. تو قسمت پیش به اضافه تا 3 هم بکنید بهتره. پس اینجا 1.5 تا 2 سانتی متر، یعنی من یکم خطم الان بیاد این ورتر. ببخشید اگه یه ذره خطی شد، ولی فکر کنم اینجوری خیلی قشنگ تره. این بیاد تا اینجا و همین خط صاف بره تا پایین. پس این خطی که اول به اضافه 3 کرده بودم بچه اشتباهه. همون به اضافه 1.5 تا 2 کافیه. حالا قسمت پیش در همون قسمت خط گردن همون 1/5 دور گردنمون رو علامت میذاریم. تقریبا 7 و 6 بود که تو پشتم براتون زدم. 7 و 6. هر عددی که اینجا بود به اضافه 1 تا 1.5 بکنید و در قسمت سی بی بیاین پایین. همون 7 و 6 1.5 من بهش اضافه میکنم. خب اگه خدا بخواد بتونم یه هلال خوشگل براتون بکشم، این میشه هلال گردنمون. دیگه ما اینجا پنسی نداریم که همه درگیر پنس بودیم. میخوایم سرشوار کامل روی همین الگو بکشیم. اینجا بچه‌ها از خط اصلی 3 سانت اومدیم پایین، خط شیب سرشانش بود. هر عددی که اینجا بود، حالا من 3 سانتی گذاشتم، شما میتونید حتی 4 سانت هم اینجا بذارین. هر عددی که اینجا بود به اضافه 1.5 کنید، دوباره این قسمت برای پیش بیاین پایین. یعنی 3 به اضافه 1.5 میشه 4.5. یه خط صاف این حدود نیاز داریم. سانت میزنیم ببینیم سرشانه پشتمون چقدر در اومده. 13. همین عدد رو منتقل میکنیم به پیش. بچه ببینید سانتی متر رو میذارم گوشه گردن و عدد 13 رو روی این خط، حالا هر جا اینجای خط باشه، اینجای خط باشه، هر جای خط باشه، ببینید آروم میارمش بالا که 13
اینجاست. بعد میام خیلی راحت اینو میکشم. دیدین؟ تو قسمت خط کف حلقه 1/2 کارور پیشمو به اضافه 1 سانت بهش آزادی میدم. تو جدول سایز بندی الگوی متری کارور پیش برای سایز 40 کارور پیش 33.5 33.5. من 33.5 اگه اینجا به دست بیارم نصفش کنم راحت میتونم اینجا علامت بزنم، میشه اینجا به اضافه 1 سانت آزادی. 1 سانت آزادی اینجا. همین خط رو به سمت بالا میکشم. اگه من خط کشم رو اینجا بذارم بچه این پایین خط کشم قشنگ عموده به خط کف حلقه. اینو میرم تا بالا. این نقطه هلال گردنمون تا خط کف حلقه‌مون رو سانتیمترمون رو میذاریم، نصفش رو به دست میاریم ببینیم چقدره. 6.5 سانت. 6.5 سانت رو از این نقطه میریم بالا، میشه اینجا. تو خط کف حلق آستینمونم 1/4 دور سینمون رو به اضافه همون 1.5 تا 2 سانت یا برای پیش حتی 2 تا 3 سانت میتونید بهش آزادی بدین. 1/4 دور سینمون 23 سانت، پشت رو به اضافه 1.5 کردیم، جلو رو به 2 تا 3 سانت هم میتونیم بهش آزادی بدیم. یعنی 23 که میشد اینجا. من میتونید 2 سانت، میتونید 2.5 سانت، میشید تا 3 سانت هم بهش آزادی بدید. این بستگی به خودتونم داره بچه‌ها. من الان 2.5 سانت بهش آزادی دادم. 2.5 سانت. خب از اینجا یه خط دوباره میام به سمت پایین. قشنگ صاف و عمود. دیدین؟ تو قسمت حلق آستین خب این اندازه گفتم دقیقاً این اندازه رو نصف کردم و اینجا به دست اومد. حالا از بالا هم میتونید با خطکش پیسوله هم میتونید با دستتون یه هلال بکشین. اول کمی صاف و بعد هلال حلق آستین. میبینید که هیچ پنسی هم نداره، خیلی هم آسون و راحته. تو کمر 2 سانت رو میریم داخل با خطکش منحنی، در حالتی که منحنی به سمت داخل الگومون هست میذاریم. بچه میام تا خط کمر، خطکشم رو ور نمیدارم، 1-2 سانت میام پایین. این اندازه و این اندازه بچه دقیقا تو یک راستا و یک اندازه باشه. یعنی اگه خطکشم رو گذاشتم اینجا 2 سانت اومدم پایین، اینجا باید از خط کمر 2 سانت بیام پایین عین هم. بعد خطکشم رو بر میگردونم. تو خط باسن که بهتون نگفتم چیکار کنید. خط باسنم دوباره همون 1/4 دور باسن به اضافه 2 تا 3 سانت 24.5. امیدوارم کاغذم اینجا جا بده. 24.5 میشه اینجاها 2 تا 3 سانت. من همون 2 چون بالا 2.5 زدم پایینم 2.5 میام. بعد خط کشمو میذارم اینجا و اینو میکشم تا خط باسن. از خط باسن به پایین دقیقاً مستقیم میرم. خب خیلی عالی شد. فقط قسمتی که باید الان بهتون بگم، تو خط کف حلق آستینتون فاصله سینه‌تون رو علامت میزنید. مثلا اگه دور فاصله سینه شما 20، نصفش میشه 10 سانت اینجا علامت میزنید. من این پایینم علامت میزنم و با خطکش یه خط صاف میکشم. اندازه قد سینه‌تون رو اگه از گوشه گردن گرفتین، از گوشه گردن روی این علامت بزنید. اگه از داخل حلقتون گرفتین، یعنی تو هلال گردنتون گرفتین، از اینجا علامت بزنید. ولی از گوشه گردن بچه خیلی وقتا مطمئن تره. من از گوشه گردن حساب میکنم
میبینم که قد سینه من 26 سانته میاد پایین خط کف حلقه آستین. اینو هم داشته باشین که وقتی میخواین الان پنس هم براش رسم کنید، ببینید مثلا پیش میتونه 3 سانت، حد اکثر 3 سانت پنس داشته باشین. اگه نمیخواین خیلی کارتون جذب در بیاد، چون این در واقع یک جور الگوی آزاده، 2 تا 1 سانت به دو طرف خطتون بکشید و یه پنس خوشگل اینجا رسم کنید. بلندی پنس در الگوی بالاتنه پیش هم میتونه تا خط باسن کوچیک که ما بین کمر و باسن بزرگه باشه، هم میتونیم بگیم همون 12 سانت باشه. من الان رو خط روی 12 سانت دارم علامت میزنم براتون و پایین پنستونم میکشید. حالا که الگوی بالاتنه بدون پنس رو یاد گرفتین، خب نیاز به یک آستین هم دارین دیگه. همیشه که نمیخوایم حلقه لباس بدوزیم. برای اینکه بخوایم آستینش رو رسم کنیم، باید دور حلقه آستینتون رو اندازه بزنید. اندازه گیری برای تمام قسمت‌های هلالی توی الگومون با متر ایستاده است. اگه از این سانتی مترها میتونید استفاده کنید، یا بعضی هم از این سانتی مترهای ژله‌ای یا بهش میگن ماری، از اونا دارن که خیلی راحت این سانتی متر میچرخه و میتونن تمام چیزای گرد رو اندازه بگیرن. ولی من خب با همین اندازه میگیرم. سانتی مترمو بچه‌ها میذارم از بالای حلقه آستین. ببینید از دقیقاً از اینجا میخوام اندازه بگیرم، بیام تا اینجا، بعد از اینجا بیام تا اینجا، یا فرقی نمیکنه، از اینجا مثلا بیام تا اینجا. میخوام این 2 تا حلقه آستین رو اندازه بگیرم. سانتی مترمو میذارم اینجا به طور ایستاده، گرد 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 تا اینجا. اینو نگه میدارم. حالا از همین پایین میرم از اینجا تا اینجا. اوکی، عددش شده 48. هر عددی که به دست آوردین رو یه جا یادداشت کنید. الان یه کاغذی که براتون میچسبونم و آستین رو براتون رسم میکنم. برای رسم آستین یه دونه دور حلقه آستین رو احتیاج دارین، یکی هم دور بازوتون رو احتیاج دارین و قد آستینتون. شما برای رسم این الگو میان وسط کاغذمون رو یه خط میکشیم به اندازه قد آستینمون. چند تا چیز نیاز داشتیم. گفتم که دور حلقه آستینی که الان اندازه گرفتیم شده 48 سانت. قد آستینمونه که 58 تا 59 سانت. حالا قد آستین شما هر چقدر که هست. دور مچ 12، ببخشید 24 نصفش میشد 12، 24 و دور بازو برای سایز 40 تو الگوی متریک 29 و 6. من میام از بالای خطم، مثلا یه جا رو، حالا این خطی که کشیدم بالاش در نظر میگیرم دیگه، میام 1/3 دور حلقه آستینمو از بالای خط میام پایین. یعنی در واقع 48 تقسیم بر 3 میشه 16 سانت. 16 سانت از اینجا میام پایین. بعد با خطکش کاملا صاف یه خط میکشم. این میشه اون خط بازومون. بذارید با یه رنگ دیگه براتون میکشم، همش قرمز نباشه. خب از این نقطه صفرمون قد آستینمون هم اندازه میزنیم. بذارید این خطکش من خوب اندازه‌اش میزون نیست. 58 سانت از این بالا 58 اینجا. اینم 58 تا علامت میزنم. حالا برای این 2 تا خطی که میخوام دو طرف بکشم، بچه این ور کار من پیش الگومه، این ورم پشت الگوی منه. این عدد 48 رو نصف میکنم، یعنی نصف اندازه دور حلقه آستینم از اینجا، این میشه 24 سانت. این 24 سانت رو
سانتی مترمو طوری بالا پایین میکنم که از اینجا بیفته روی خط، میشه اینجا. خب اینو اندازه میگیرم. معمولا تو الگوهای متری کامل اندازه در میاد. دور بازومون اینجا باید به اضافه 5 تا 6 سانت اضافه باشه. وقتی دور بازومون بوده 29 و 6، حالا یا مثلا بگیم 29 و نیم، باید در واقع برسه به 34 35 حتی تا 36 هم میتونه بیاد. حالا ببینید این اندازه‌ای که اینجا به دست میاد مال من 18 و نیمه. همون 18 و نیمو اینور علامت میزنم به اضافه نیم سانت. پس همین اندازه اومدم اینور به اضافه نیم سانت. حالا این کنترل میکنم، میرم دور بازوم بهش میخونه، میبینم تا 38 هم رسیده. پس مطمئنم برای یه الگوی آزاد خیلی خیلی هم اندازه است، اصلا کافی هم هست، زیاد هم هست در واقع. حالا از اینجا میام تا پایین، بذارین دوباره علامت بزنم ببینم 24 دقیقاً اینجا بوده. یک کم بچه جلوتره در واقع اینجا چون عینک نزدن یه خورده برام سخته. پس از اینجا 18 سانت، پس این قسمت هم همون 18 سانت به اضافه نیم سانت. حالا با خطکش اینا رو میکشم از اینجا تا اینجا و از این بالا تا همون نیم سانتی که اضافه کردیم میاد اینجا. از 0 تا اینجا 3 قسمت میکنم، یعنی تقسیم بر 3 میکنم. این 24 اگه تقسیم بر 3 بشه میشه 8 سانت، میشه 8 و دوباره 8. پس این قسمت رو تقسیم بر 3 کردم. این یه تیکه پایین رو تقسیم بر 2 میکنم. گفتم بهتون حتی اگه نخواستین محاسبه کنید با سانتی مترتون میتونید کاملا این عملیات رو انجام بدید. این طرف کارمون هم که پشت کاره، همون 1/3 که اینجا بوده رو اینجا هم علامت میزنم. خب حالا از این 1/3 اولیه سانتی مترم رو صاف میذارم روش، یعنی خط سانتی مترم رو میذارم روی این خط، 2 سانت میرم بالا و در این قسمت 1 سانت میرم بالا. توی این قسمت نیم سانت میام پایین. حالا یه هلال خوشگل میکشم این تا اینجا. بچه اول یه کوچولو صاف، برای قسمت پیشم بچه از اینجا 1 بیاین جلو، بیاین توی نیم، از نیم بیاین اینجا و از اینجا با یه هلال خوشگل دوباره وصل کنید به بالا. بذارین بیام این طرف. خوبه. این قسمت بالا بچه همیشه یادتون باشه یکم باید اولش صاف باشه. یهو اینجا حالت تیز مثل این خطای پایین نگیرید. خب این شد تا قسمت بالای آستینمون. حالا تو قسمت مچ باید چیکار کنیم؟ اگه بخواین کارتون حالت آستین شمشیری باشه، 1/2 دور مچتون رو توی این قسمتی که حالا 58 سانتی و 59 سانتی که علامت زدم رو به 2 طرف تقسیم میکنید. 2 تا حالتش رو براتون میکشم. یکی که اگه بخواد آستین شمشیری باشه، من علامتش رو میزنم. بذارین اول یه خط بکشم بعد روش علامت بزنم، اینطوری بهتره. بذارین از این خط کشم استفاده کنم. با این خیلی راحت تر میتونم خط صاف بکشم. البته امیدوارم که بتونم. خب ببینید میام روی این خطم
1/2 دور مچم رو علامت میزنم. دور مچ یادتون هست تو اندازه‌گیری بهتون گفتم دور مچ یعنی در واقع دور مشت شما. اگه شما قرار باشه دور مچتون رو اینجا بگیرید به این صورت، مثلا بگید آقا من دور مچم اینقدره، خب این لباس که نمیتونید، دستتون که نمیره توی این لباس، اصلا دستتون از این لباس هم در نمیاد. دور مچ باید انقدری باشه که یک دست مشت شده راحت ازش در بیاد. یعنی در واقع وقتی شما دستتون رو مشت میکنید سانتیمتر از روی 4 تا استخوان برجسته انگشتتون خارج بشه و این میشه دور مچتون در واقع. الان مثلا مال من هست 25 سانت. خب 25 سانت رو 12.5 به این طرف علامت میزنم، 12.5 به این طرف علامت میزنم. هر جایی که علامت خورد همونجا در جا 1 سانت بیاین پایین، همون اول کار 1 سانت بیاین پایین میشه اینجا. اینجا 1 سانت میام پایین میشه اینجا. این همیشه یادتون باشه، برای همه آستینا میتونید از این روش استفاده کنید. خب اگه بخوایم آستینمون شمشیری باشه خیلی راحت از اینجا به اینجا میتونیم هم با خطکش صاف بچه‌ها وصل کنید به این 1 سانت. اصلا به 1 سانت بالا این خط بالاییتون کاری نداشته باشین. دوباره از اینجا به این 1 سانت. فاصله این قسمت تا این قسمت رو نصف کنید. اینجا رو با یه هلال خوشگل درست کنید. این به خاطر اینه که درز زیر آستینتون کشیده نشه و کارتون خیلی قشنگ بشه. خب این در حالتی که می‌خوایم آستینمون شمشیری باشه. حالا چون این آستین دور بازوش کلاً یکم گشاده و این کار آزاده، بعضی‌ها دوست ندارن که تو قسمت آرنجشون خیلی لباس گشاد بشه، آستین گشاد باشه. فاصله خط بازو تا خط مچتون رو میتونید نصف کنید. من همش برای محاسبات سعی میکنم از همین سانتیمتر نازنین استفاده کنم. بچه ببینید سانتیمتر رو میذارم اینجا تا اینجا، برش میگردونم در واقع تا خط مچتون رو به این 1 سانت کاری نداشته باشید. تا اینجا یه علامت میزنم هر دو طرف، در واقع هر دو طرفش برابره. اگه بخوام آستینم کمی تنگ تر باشه دقیقاً توی همین قسمت نیم تا 1 سانت، من الان 1 سانت رو میذارم که توی فیلم قشنگ مشخص باشه، نیم شد خیلی کم باشه. 1 سانت میام داخل و با استفاده از خطکش هلالم از بالا بچه بذارید با نقطه چین براتون بکشم تا اینجا و از اینجا میتونید هم دوباره خطکشتون رو برگردونید به این صورت هر دو طرف کارتون. ببینید خطکش هلالش به سمت داخل آستینتون، چون می‌خوایم آستین کمی ظریف‌تر باشه. ببینید از بالا تا اینجا و از اینجا نه دیگه این شکلی به این صورت. یک کمی اینجا یه قوس کوچیک ایجاد میشه که کارو قشنگتر میکنه. حالا برای الگویی که برای مانتوهایی که امروز خیلی استفاده میشه و آستیناش گشاده و میخواین شما از الگوی آزاد استفاده کنید و از الگوی آستین آزاد هم استفاده کنید و کارو آزاد و گشاد بدوزین، میتونید همین خط بازو رو خطکشتون رو بذارین و بذارین با یه رنگ دیگه بکشم. بچه خطکشتون رو همینجا گونیا کنید به خط کف حلقتون و اینجا یه خط صاف بیاین پایین. این طرف هم دقیقا بذارین بیام این طرف، این طرف هم همینطور. اینجا هم دوباره 1 و دوباره به اینجا 0. یعنی همین عملیاتی که 1 سانتی که اینجا اومدین پایین، اینجا میتونید 1 سانت رو بیاین پایین و به وسط کارتون دوباره 0 کنید که اینجا یه هلال خوشگل داشته باشید. خب اینم از آستین
الگوی آسان و راحت و بدون پس متریک ما. امیدوارم از دیدن آموزش این هفته لذت برده باشین. مرسی که همراه من بودین. تا دیدار دیگر، بدرود.